بسیارم آگاه شین، هوشیار شین از فتنه این گونه شخصیت ها. به خدا قسم در طول تاریخ چونین یک مردی فاسق، جاهل، منافق و شخصیتی که قتل مردم حلال، مال اونها را حلال میدانست، الخصوص مردم مسلمان، این گونه شخصیت نبود. مثل همین محمد عبدالوهاب، مثل همین محمد عبدالوهاب، شخصی که کافر باشد این کار را کند، این دیگر گپ است. اما تو خطا مسلمان بگوی این کارا را کنی، به خدا قسم یک شرمندگی است. از حساب همین گونه آدما مسلمان ها زیر تنقیر قرار گرفتن، مسلمان ها را باور نمیکنند دیگه. این بود معنای وهابی و چی بودن اونها، چی نیت و چی مقصد داشتنشان و چی کارها را میکردن. یک کسی به نام مولانا ابراهیم پاکستانی بود، یک چند وقت سلفی شده بود، فاش بگوییم وابی شده بود. مردم ملت خدازاده باش، حرومزاده نباش. مردم ملت خدازاده باش، حرومزاده نباش. اصل این جایزه این سلفی وابی میرن کمونیستا و هر چیز عقل باشه اون را قبول دارن. اگر شما را متوجه تر میگردانم او چی هست؟ همین اگر عنوان دوستا بتم شاید گناهگار شم. این مردمی که امروز در پی مسائل کوچک هستند، مستحبات را پامال میکنن، تو را به زیارت رفتن نمیمانه، به خیرات کردن نمیمانه، به ختم نمیمانه، توسل ناروا میگویه، تعویض تا دور میندازه، تو را مشرک میگویه، مگر فردا اگر رسید یک نظام. یکم خانه داشتگی بودم تا که یکم لباس سفید خشروی آدم یک شخص در اومد گفته تیار باش که فلان روز حضرت عزرائیل میآید. تیار باش که فلان روز حضرت عزرائیل میآید. من میگفتم تو کی؟ خیلی مقصدم خیلی گفته فرشته خبر مرگ تا آوردم. این همین سویلگه ها و پیشامی و چی را معن کرد حکومت تنظیم نموش کرد. این همین عقیده همین سلفی وهابی هست. حالا این 50 و 60 بود حکومت وهابی شید و در اونش جاب کرد. یک آدم چش حق باشه کلون کنه و نصفه در 70-80 بمره و یک بزی سویلگه را حق نکنه، این چی مذهب دین است؟ اومده از این سویلگه حلال این مسائل در دین در بعض احادیث آمده است، آمین بالجهر و قرائت و رفع الیدین، مگر امروز علامه آنانی هستند که توهین ائمه دین را میکنند. پشت همچون امام نماز خواندن ناجایز و حرام. صحیح شد. یک تعداد دیگه ما که برات کسی بگوید که او برادرگانم جز الله با کسی دیگری آواز نکو، خالقت، مالکت، معبودت الله هست، وی وابی است. ولی ما بر تو میگم که خدا را عبادت بگی، یه وابیت است. تو برای الله را عبادت بگو، به غیر الله چیخ نزن، نگو سخی صاحب برنبر است، ناروا است، کفر است، این کارا نکو. ولی این بیدینی است. ایمان که خراب شد، باز کسی که به حق برات بگوید در جانش تافه بزن. دقیق شده؟ که با قرآن حدیث عمل میکنن در این زمانه و علما را هم قبول دارن، مذاهب هم قبول دارن، گپایش که موافق قرآن و سنت باشه، مردم اونا را چی میگن؟ وهابی را میخواین به شما معرفی بکنم. امروزه هر عالم و دعوتگری که در میان جامعه اسلامی در نتیجه صدا بلند کردنش، در نتیجه دعوت و بیدارگریش اگر لقب وهابی میگیرد، به یقین بدانید که نشانه حقانیتش است. بگین الله اکبر. کسی تحقیق نکرد وهابیت که وهابیت چی است؟ که تو بدعت رد کنی، شرک رد کنی، قبر پرستی را رد کنی، شخصیت پرستی را رد کنی، کستی؟ نامت وهابی است. که مو مطلی که مردم دایم میکرد، میگفت که کسی برات گفت که الا بینی تا پیشک برد، اول دست دا بینی ببر، نه دنبال پیشک بدو. خو من در افغانستان که دیدم مردم در بینی دست نمیبره، کمی بگوی که بینی تا پیشک برد دنبال پیشک دویده رایسته. او اصلا جواب وهابیت برم داده. عالی مفهومیدم که کسی نماز خواب بخونه او وهابی است،
کسی که پیروی از قرآن و حدیث بکنه، کسی که دنبال سنت پیغمبر بگرده، ایره مردم وهابی. و کسی که حق و حقانیت و مسائل توحید را بیان بکنه و مسائل یکتاپرستی را بیان بکنه، اینجا این آله وسیله دست دشمن شده که فوراً بر پیشانی مسلمان ها میزنن به عنوانی که تو وهابی هستی. خصوصا از این حربه و از این راه اهل بدعت خیلی تلاش میکنن. روش امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چه هست؟ این موارد را نمیدانیم، به دروغ به زبان میگیم پیروی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه داریم. بعد از اون طرف علما و دعوتگرایی که در برابر بدعت ها بیستن، در برابر خرافات بیستن، موارد ناجایز و ناروا در دین به عنوان عبادت جا گرفته، اونها را از میان مردم بردارن، بعد اینجا زبان کثیف هم یک دمی جنباند، اینها وهابی هست. ما اگر یک برادر ایستاده بشه بگه که مثلا برادر نرو به زیارت حضرت خواجه صاحب وقتی میری به طریق سنت برو، و اگر آنجا میری طواف نکن، خورده بر ندار، مخلط نکن، و بالاخره مخ کوبیدن و دستمال بسته کردن و اینها بدعت از لحاظ شریعت مقدس اسلام، و بعد میگن این وهابی شده. این وهابیه. دورش که دو نرسید باز دیگه مرحله پایین میکنن. و عالمی که بعد گفت که این حلال است، این حرام است، این رواج مبتذل است، این خرافات است، این بدعت است، این شرک است، اینه که بعد گفت باز تا رقی که سرش میزنه این وهابی است. نمیدونه محمد ابن عبدالوهاب و ابن تیمیه رحمت الله علیهم هیچ تفاوتی با عقیده جمهور اهل سنت و الجماعت و ائمه چهارگانه اهل سنت و الجماعت و محدثین ندارد و دقیقاً یکی هست، و همچنین با عقیده امامانش یکی هست، هیچ گونه تفاوتی رو ندارد. و شیخ الاسلام ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب رحمت الله علیه هیچ مطلبی رو خلاف قرآن و سنت و اجماع اهل سنت نگفتند. اگر شما ثابت کردید که مطلبی رو خلاف اجماع اهل سنت و الجماعت گفته باشند و ثابت شده باشد، ما عقیده محمد ابن عبدالوهاب رو و شیخ الاسلام ابن تیمیه رو در این زمینه رد میکنیم و برای ما قابل قبول نیست، گرچه ما این رو معتقد هستیم و جز باورهای ما هست که غیر از رسول الله صلی الله علیه وسلم هیچ کسی معصوم نیست، به استثنای شخص رسول الله صلی الله علیه وسلم که هرچی فرمودند برای ما قابل قبول هست. غیر از ایشون حتی صحابه بزرگوار رسول الله ابوبکر، عمر، عثمان و علی و بقیه بزرگواران و ائمه را ما به هیچ عنوان معصوم نمی‌داریم. قول همهشون قابل رد و قابل لعنتی سکن به مردم دفعه داتا وهابی و تمام نزانن که وهابی یعنی چی. وهاب الله وهابی یعنی کسی که تهنکا خدا تبارک، کسی که تهنکا خدا سجده کرد، کسی که برای خدا فقط نظر و خیرات ده، آب ده هم په خدا ده، شربت ده هم په خدا ده، قربانی که هم په خدا ده، دیگه هیچ کس هوره نکنه. همیشان گوڑا یرگین وهابی تگر تو هیچ مسئله نیست. محمد بن عبدالوهاب شیخ الاسلام یکی از مردان مصلح زمان خودش بود، یک عالم بود که با بدعت جنگید، با بدعت ها و شرکیات و کفریات جنگید. همین جنگی که ما اعلام میکنیم، همین جنگی که ما اعلام میکنیم، خداوند ایشون رو نصرت داد، پیروزی داد، تونست دولت عربستان و سعودی رو با همکاری آل سعود تشکیل بده و عربستان سعودی رو از شرک و نجاست پاک کنه. دیگه عربستان سعودی الان تنها سرزمینی است که درش بتخانه نیست، درش مزار نیست، درش نمیدونم گنبد و بارگاه نیست، و این چیزی است که بسیاری از شیعیان رو ناراحت کرده. ببخشید نگم شیعیان که ناراحت نشین، بسیاری از خرافیان، حتی خرافیان سنی رو در لباس تشیع، در لباس تصوف. حقانیت علما و دعوتگران واقعی در عصر و شرایط روزگار ما این است: هر عالم و دعوتگری که از طرف انسانهای مغرض، از طرف انسانهای مادیاتخواه و مالدوست، از طرف انسانهای بدعتگذار و خرافاتی اگر لقب وهابی میگیرد، اون نشانه حقانیت اون عالم دعوتگر هست. به گرد دور او بچرخید، حرف او را گوش بکنید، از او پیام دین را بشنوید، نه او انسانهایی که از دین یک دکان ساختن، از دین یک بازار ساختن. کسایی که من میشناسمشون میگه وهابی کافر است،
صحیح است. اصطلاح همین قسم در افغانستان حال فعلا همین قسم است که کسی را گفت وهابی است یعنی او چی است؟ کافر است. خب همین شخص گفت وهابی کافر است. پرسانش میگه وهابی کی است؟ میگه وهابی کسی است که رفع الیدین میکنه. وهابی کسی است که دست خود سر سینه میمانه. وهابی کسی است که در نماز پای خود جدا میکنه. وهابی کسی است که انگشت خود شور میده. وهابی کسی است که آمین بلند میگه. یعنی 4-5 علامت همین. و اما راجع به وهابیت که شما بسیاری از شیعیان راجع به وهابیت اونقدر تو گوشتون خوندن که یک عقده پیدا شد. محمد بن عبدالوهاب شیخ الاسلام یکی از مردان مصلح زمان خودش بود، یک عالم بود که با بدعت جنگید، با بدعت ها و شرکیات و کفریات جنگید. همین جنگی که ما اعلام میکنیم، همین جنگی که ما اعلام میکنیم، خداوند ایشون رو نصرت داد، پیروزی داد، تونست دولت عربستان سعودی رو با همکاری آل سعود تشکیل بده و عربستان سعودی رو از شرک و نجاست پاک کنه. دیگه عربستان سعودی الان تنها سرزمینی است که درش بتخانه نیست، درش مزار نیست، درش نمیدونم گنبد و بارگاه نیست و این چیزی است که بسیاری از شیعیان رو ناراحت کرده. ببخشید نگم شیعیان که ناراحت نشید، بسیاری از خرافیان، حتی خرافیان سنی رو در لباس تشیع، در لباس تصوف، نه پیغمبر بوده، نه خودش ادعای امامت کرده. امامت در منطق اهل سنت و در منطق اسلامی اون امامت شاه و دمداری نیست که ولایت تراشان خرافی درست کردن. امامت اینجا پیشوای دینی، عالم، یک عالم متبحر. دقت میکنید؟ نظریه احادیث رسول الله موافق با این شخصیت هست. اینا جاننثار بودند. اسلام وسیله اینا زنده شده. همین محمد بن عبدالوهاب که اینجا ما رو وهابی و سلفی و فلان فلان. برادرانم این محمد بن عبدالوهاب قاضی سعودی ها بود. خلاف سنت قبور نگذاشت، خلاف سنت قبه و اینا رو تخریب کرد. ترکان عثمانی حاکم بودند. این بندگان خدا در زمان حکومت و خلافت خودشون بدعت‌ها کاشتند. تقریبا حرمین بتخانه بود، ولی بتخانه کبرا. این بزرگ میاد اونجا، ولی بعد از همین عمل این شخصیت مسلمان ها همه یک صف شدن که امروز میبینید شما در حرمین همه 4 مذهب و 5 مذهب 6 مذهب هم پشتشون نماز میخونن. این به برکتی شخصیت محمد بن عبدالوهاب رحمت الله یموز. فلهذا اینجا کسایی که به وهابیت نسبت میتن با خود اندیشیدن که اگر بگوییم که محمدی ها بد است چون محمد نام دارن، اگر بگوییم که محمدی بد است و رسول الله بد میشن، اعوذ بالله، بیاییم که به نام پدرش بد بگوییم که وهابی. اما در حالی که نمیدانند از چکک به زیر نوه رفتند، زیرا محمد نام رسول صلی الله علیه و سلم است، وهاب صفت الله است، انک انت الوهاب. از بد گفتن رسول کریم گریختند، در بد گفتن الله واقع شدند. به این نام ما مذهب نداریم هیچ اصلا. و یک شخص، یک عالمی که به نام شیخ محمد ابن عبدالوهاب عرض اندام کرد در عراق زمین، چون مرکز قبوریون و قبر پرستان در اونجا بیشتر بود، بر علیه خرافات اونها دلده شده بودن. به خاطر نظر غیر الله ملا گفته نارواز، گفته که میکشن، گفته وهابیست. ملا را گفته که وهابیست. خب سعی کن دلده به خاطر غیر خدا. دیگه وقتم در نوروز هم گفتیم کشمش نخوتی غیر خدا. شب جمعه مثلا که ارواح مرده آمده، کشمش نخوتی بابا نانک، دیگچه پزانکی بیبی، مثلا لطه بگی ما پیسه بتی بند بگی، ما تار بگی بند بگی،
چوب بغل کو ماچ کو اطراف روزه برو مثلا کس اینی رمل انداز است، اینی تسبیح انداز است، اینی فالت میبینه و اینی قالت میبینه و اینی مالت میبینه، این گم شده تا پیدا میکنه و اینی او میکنه و این میکنه. سنگ و کلوخ یک زیارت بگی در جانت بمالو، خاکش بخو، ریگش بخو. مثلا یک چیز چشم موره میگن، شما میفهمین؟ چشم موره را دیجا کگایت بسته کو، دیگه طلا را دیجا تفلکت بسته کو، نقره را دیجا تفلکت بسته کو، دیگه یا فرزن چی میکنن یک کار دیگه هم از خواه موی سری تفلکا را میگیرن باید قشه بافته میمونن در زیارت میبرن او را میدارین نظری میگن. خوش کفی دستم خارش کرد چی میایه؟ اگر پایم خارش کرد چی میایه؟ خوش اگر مجھے پرید چی میایه؟ 40 روز که مرده مون چراغش چی باشه؟ بچه که در دنیا آمد 40 روز چراغش چی باشه؟ آتش مالک گرده کلش بو که خاطر چی؟ پیشانیش زغال مالک کو چشم نشوه. اگر کسی که اینا را بد بگه وهابیست، کسی که اینا را بد بگه چیست؟ آفرین. اینی گپای هست که یک قسمت ازی کفر. یا نفس ان لم تظفری لا تجزعی. افغانستان به نام وهابیت زمزمه میشه و گپ بالا میشه. تو عالم من حیث عالم قرآن چی تحقیقی داری دمی مورد؟ اول بررسی کو وهابیت کدام فرقه هست، کدام گروه هست، دعوت برش روان است، در کدام جای مرکزیت داره. افسوس است که ملت به این اندازه غافل که مو مطلی که مردم دایم میکرد میگفت که کسی برات گفت که الا بینی تا پیشک برد، اول دست در بینی ببر نه دنبال پیشک بدو. خو من در افغانستان که دیدم مردم در بینی دست نمیبره، کمی بگوی که بینی تا پیشک برد دنبال پیشک دویده در رویستن. کسی تحقیق نکرد وهابیت که وهابیت چی است. یک شخصی برای ما گفت، از ما سوال کرد، مرا گفت که مولوی صاحب امی وهابی کی را میگه؟ ما فهمیدم که اولی هر چی را بگویم در ذهنش نمیشینه. ما برش گفتم که اول یک کار بکو، باز بعد از اون وهابی را برات معرفی میکنم. گفت چی کار؟ ما گفتم تو اول می نمازی تا خوب درست بخوان. او فکر کرد که البته نقصانات در نماز ما است، از او خاطر مولوی صاحب ما گفتم باز جوابی از ایرم برات میگم، تو برو نمازی تا درست بخون. گفت چی رقم درست بخوانم؟ ما گفتم خوب رکوع بکو، خوب سجده بکو، قیام بکو، پس از رکوع که بالا میشی قومه را خوب درست بکو، در بین دو سجده جلسه خوب نماز بخوان. باز بعد از ما معنای وهابیت برات میگم. مردکه بیچاره کی رفته نماز شروع کرده، گپ توصیه مرا دیگه عملی میکنه، نماز درست خوانده. بیچاره وقتی که نماز خلاص میکنه یک دوست برش بالا شده، گمان میکنم که تو وهابی شدی. این مردکه ایران میمانه، این مردکه ایران میمانه. میگه نه خیر چی میگی تو بیادرم چی میگی؟ گفت دیدم تا که نماز رقمی خواندی. این مردکه فهمید که اوه مولوی صاحب خو واقعیت برم گفت. او اصلا جواب وهابیت برم داده. آلی ما فهمیدم که کسی نماز خواب بخونه او وهابی است. کسی که پیروی از قرآن و حدیث بکنه، کسی که دنبال سنت پیغمبر بگرده، ایره مردم وهابی میگه. و امی گپی من نیست. مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله از علمای دیوبند است. در دیوبند او را ابو حنیفه ثانی میگه. فتاوای رشیدیه کتابش است. از او سوال شده وهابی کیست؟ او جواب داده وهابی متبع سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. این در کتاب خودشان. امروز که تو بدعت رد کنی، شرک رد کنی، قبر پرستی را رد کنی، شخصیت پرستی را رد کنی، کیستی؟ نامت وهابی است. مولوی صاحب محترم آیت قرآن کریم خبری تو آمد که اگر کسی آمد فاسق به یک خبر فتبینو، شما تحقیق بکنی. یک کتاب فعلا
در بین اوساط مردم توزیع میشه به نام اعترافات جاسوس انگلیس به نام هنتر. ای کاش این عقل کدام طرف میره؟ این بصیرت کدام طرف میره؟ یک چوپانم که پرسان بکنی که یک کسی که جاسوس انگلیس باشه، جاسوس انگلیس اعترافات میکنه؟ شبکه خود افشا میکنه که ما چی کاروایا داریم؟ بگوی، شما بگوی. او خود پنهان میکنه، او خود کارکردگی ها و عملکردهای خود پنهان میکنه، کسی آگاه نشه که باز فریب نمیخوره. او خود اقرار نمیکنه. انگلیس فاسق است یا عادل است؟ پیشی مولا عادل است. تبیین نمیکنه. شیخ محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله یک عالم است مثل سایر علما. شاید اقوال خطام داشته باشه، به ما معلوم نیست. تا آلی را الحمدلله کتابای از که ما مطالعه کردیم در دسترس ما قرار داره، تحقیق کردیم، تمام مسائلش به بنیاد و اساس چیست؟ بگوید دلیل قرآن و حدیث است. کتاب توحیدش مشهورترین کتاب است، در کل جهان تدریس میشه و ایقا شهرت یافته که هیچ پرسان نکو. واقعا تحقیق توحید که او کرده، بعد از اینکه هر کس تحقیق میکنه دنبال روی ازی است. اما کتاب خو مطالعه کرده باشه، این مولوی صاحب یک دفعه مراجعه بکنه به اصل کتابی شیخ که چی نظر داره. این جاسوس انگلیس است، این تخریبات کرده یعنی که حقیقت دین بیان کرده، ما او را میگذاریم. در افغانستان ما اینجا امی گپا خیلی زیاد بالا میشه، خصوصا هر حادثه که میشه نقطه طرفی چی میشه؟ مسجد کمپنی. او مردم خیرت است. ما خو برنامه زیرزمینی نداریم تاکاوی، ما خو برنامه علنی داریم. ما در کلی جاها درسی چی داریم؟ تفسیر. او ثبت میشه، او نشر میشه، او امروز در جهان نشر میشه. ملاحظه داری علی الرأس والعین، با چشم و سر. دعوای معصومیت خو ما نداریم که ما معصوم هستیم. حرکات ما را مشاهده میکنیم. شما که در مسجد آمد پابندی هست اینجا؟ کدام کارت براتان داده شده که چیک میشه؟ تو بیا اینجا بشی ببین کدام ملاحظه ای که داری. خلاص کسی که نمیپذیره. ولی با تأسف ما از آیت قرآن کریم هم پیش دستی میکنیم، فتوا را صادر میکنیم، مردم تحریک میکنیم یورش ببره، هجوم ببره. در روز قیامت او دختری که در اونجا تو پایین کردی از موتر و کتک زدی، انشاءالله در روز قیامت این دختر استاد میشه. این دختر برای تفسیر آمده بود و تو کتک میزدی، مولای جواب میگی. این جوانی که با این قدر دوره های فتنه انگیز که باید هر ساعت و لحظه از او نعوذ بالله در فحاشی تیر شوه، لیکن او جوان برای تعلیم و آموختن کتاب الله و حدیث رسول الله آمده، شوق و اشتیاق و محبت قرآن حدیث داره و تو ملا فتوا داده مردم کتک میزنه، در روز قیامت جواب داده نیستی. جناب مولوی صاحب محترم کلیپ دیگر هم شنیدم. جناب مولوی صاحب شاید امکان داره پیدا میشه افراد است، همیشه در ذهنتان باشه یکی حکم مجموعه می باشه، یکی حکم فرد می باشه. مثل که یکی اسلام است یکی مسلمان است. اسلام و مسلمان فرق داره. اسلام نظام الله است. در نظام الله کسی نقصان اشتباه را کمی کوتاهی را پیدا کرده نمیتونه، تا روز قیامت اخطار است. اما در مسلمان افراد پیدا میشه که شراب میخوره، افراد پیدا میشه زنا میکنه، افراد پیدا میشه قمار میزنه، افراد پیدا میشه خیانت میکنه، دروغ میگه، غیبت میکنه. افراد پیدا میشه
این مفهوم یزیر نداره که اسلام نادرست و غلط است. این مفهوم داره.